أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين اللهم اللهم صل صل على صل محمد على وعلى محمد محمد وعلى وعلى آل آل محمد محمد وعلى وعجل فرجهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة السلام الله وعلیکم علیکم السلام ورحمۃ ورحمۃ اللہ اللہ وبرکاتہ. وبرکاتہ. خوب السلام هستید علیکم همه آقا. شما و علیکم السلام. خوب هستید همه شما دوستان و عزیزان. بله الحمدللہ ماشاءاللہ مامین خوبم. شما خوب ممنون شما هستید؟ خوبی؟ من خوب هستم ممنون. خوبه شما ممنون شما خوب دوستان هستی آقا؟ بخیر. شما هم شما بخیر. هم شما بخیر. هم بخیر. انشاءالله وقت خوبی و زندگی آرامی داشته باشید. شما هم شما هم شما همچنین هم آقا. همچنین. سلامت باشید. شما هم همچنین آقا. زنده زنده باشید. باشید. زنده باشید. متشکرم. خب بله، تعظیم فاطمه خانم سلام، شما خوب هستید؟ ممنون شما خوب هستید؟ منم خوب هستم متشکرم. خانواده شما خوب هستند؟ بله آنا خوب هستم. خانواده شما چه خبر آقا؟ آنا خوب هستند. شما الان چه کار میکنید؟ من الان سر کلاس هستم. شما الان چه کار من هم میکنید؟ الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما بفرمایید الان حالتون چطور است؟ شما مریض بودی و خیلی مریض بودی؟ بله، خدا انشاءالله به شما را سالم نگه دارد و خدا شما را حفظ کند. الان حالتون چطور است؟ الان حالم کم خوب است آقا. خدا یعنی یہ کم بہتر است، یہ کم بہتر است، تھوڑی بہتر. بہتر ہے، بله یہ کم بهتر است. این دوستان برای شما خیلی دعا کردن، این همه هم کلاسی هایتان برای شما دعا کردن. انشالله همه دعاگوی شما هستند و دعاگوی همه دوستان هستیم انشالله. هر جا هستید من انشالله بے بله خواهیم آقا. سالم باشید، مراقب خودتان باشید انشالله. بله خب متشکرم. حتما داروها سر وقت بخورید و استراحت کنید و انشاءالله مراقب خودتان هم باشید و برای دوستان هم شما دعاگو باشید، چون دوستان انسان وقتی مریض میشه خدا نزدیک او است، خدا نزدیک او است و نزدیک او اون است. مریض هر چه میخواهد از خدا میخواهد خدا به او میدهد. خدا به او در روایات داریم خدا خودش میگه، خدا خودش میگوید، خدا خود کہتا ہے کہ جب کوئی میرا بلے بندہ مومن مریض ہوتا ہے تو میں اسی کے پاس ہوتا ہوں، میں اسی کے پاس ہوتا ہوں. اسی لیے قیامت کے دن خدا کچھ لوگوں سے پوچھے گا کہ تم میری سے ملاقات کرنے نہیں آئے؟ کہا کہ خدا تو کہیں ایک جگہ چھوڑیے تو تیرے سے ملاقات کرنے آتے، کہاں آتے؟ کہا کہ میرا فلاں بندہ مومن مریض تھا، میں اسی کے پاس تھا. آتے تو صحیح، اگر تم اس سے ملنے آتے تو مجھ سے ملتے، مجھ سے ملاقات کرتے. لہذا روایات میں یہ بھی ہے کہ جب کوئی انسان مومن مریض ہوتا ہے تو خدا اس کے عیادت کی. نزدیک ہوتا ہے. مومن جو اس خدا سے مانگتا ہے خدا ضرور دیتا ہے. ٹھیک ہے انشاءاللہ شما دعا کنید برای همه، بله برای همه شیعان جهان دعا کنید. آنهایی که مظلوم هستند بله برای آنها برای همه انشاءالله دعا کنید. انشاءالله همه دخترهایی که مریض هستند انشاءالله به خدا اونها را حفظ کند و سالم نگه دارد انشاءالله. موفق و معید باشید انشاءالله. متوجه هستید؟ انشاءاللہ. بله. بلے آقا. خیلی اگر شما حوصله داری خودتان را معرفی بفرمایید. اگر حالتون الان یکم بهتر است لطفا خودتان را معرفی بفرمایید، یا اگر مریض هستین یعنی حالتون الان بهتر نیست، حال خوشی نداری، انشاءالله فردا یا مثلا کلاس آینده شما آماده باشید. من بله میخوام که من درباره نوشت افزار بیان بله میکنم. بفرمایید درباره نوشت افزار مثلا حرف بزنید. بله بله. سلام آقا. سلام دوستان. اسمم تعظیم فاطمه است. من اهل هند هستم و الان در شهر مبارکپور زندگی میکنم. من هر روز با وسایل نوشتن و مطالعه‌ام کار میکنم چون وسایل خواندن و نوشتن خیلی مهم هستند. آنها دوستان خوب من هستند. وقتی من به مدرسه میروم کیفم را میدارم و وسایلم را برمیدارم، کیفم را برمیدارم. برمیدارم و وسایلم را داخل آن میگذارم. یک مداد نوک تیز، خودکار آبی و مشکی، پاکن، مداد تراش، پرگار، مداد رنگی
تدریس دفتر های رنگارنگ و کتاب های قشنگ دارم. مدادم همیشه آماده نوشتن است. من با آن حروف و کلمات می نویسم. وقتی اشتباهات می کنم با پاکن پاک می کنم و دوباره کلمات می نویسم. و بعد از واضحات می نویسم. و بعد از آن من با مداد تراش مداد دوباره تراشم دوباره تیز نویسم بهتر نویسم. من خودکار برای نوشتن مشق‌ها و پاسخ دادن به سوال‌ها استفاده می‌کنم. کتاب‌هایم پر از داستان‌های شیرین و مطالب دلچسب هستند. وقتی من کتاب می‌خوانم مطالب دلچسب هستند. وقتی من کتاب مطالب جالب هستند. وقتی من کتاب می‌خوانم چیزهای تازه یاد می‌گیرم و به دنیای خیال سفر می‌کنم. دفتر جای نوشتن فکرها و تمرین‌هایم است. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند علم را بنویس و زندانی اش کن. من وسایل مطالعه‌ام را بسیار دوست دارم چون با آنها می‌توانم بنویسم، بخوانم و خودم را بسازم. وقتی که من درس می‌نویسم خواهرم به من کمک می‌کند. تمام شد آقا. متوجه هستی دوستان؟ بله آقا. گلناز فاطمه سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا، من خوبم، شما خوبید؟ خوبم، متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ آنها خوبن، خانواده شما چه خبره؟ آنا خوب هستن. شما الان چه کار میکنی؟ آقا من الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما الان چه کار میکنید؟ من الان واژه های نقطه ها می نویسم. نقطه ها می نویسم. خیلی خوب. شما بفرمایید، شما با این کتاب کار نوشتی؟ کتاب کار آقا من امروز ننوشتم. این درس را مطالعه، این درس نوشتی؟ درس نوشتی؟ انشاءالله فردا نوشتم. می نویسم. من می نویسم. فردا می نویسم. خب بله، این درس 12 کاملا مطالعه کردید، نوشتید، مرور کردید؟ بله. خیلی خوب، احسن. شما یه جای دیگر هستید؟ بله، جای دیگر هستید یا در خانه هستید؟ در خانه نیستید؟ آقا من در خانه نیستم، من خانه مادر بزرگ هستم. اینجا خیلی بچه هستن و شلوغ. اشکالی ندارد. شما بله از این بچه ها لذت ببرید و بله سر حال آقا باشید سنی انشاءالله. کتنا شور ہے. اشکالی ندارد. خب متوجه هستید همه شما دوستان و عزیزان؟ سائم بطول صدای من میرسد؟ سائم بطول کسی مشکل اینترنتی که ندارد؟ کسی مشکل اینترنتی دارد؟ نه. سائم بطول دوستان اینجا متوجه است؟ بازی است. یاد ہے نا بازی است کے بعد ورڈ جمع آئے گا. بازی یعنی سم آف. بله؟ بله آقا. درست ہے سم آف. بله آقا. بله آقا. بله آقا. سم آف اسٹوڈنٹس. بله؟ بله آقا. متوجه هستید اینجا؟ سائم بطول شما بفرمایید بازی است. بفرمایید. بعضی از طلبه در شهر مشهد زندگی درس میخوانند. احسن. بعضی از طلبه ها در شهر مشهد درس میخوانند. بعضی از طلبه ها در شهر مشهد درس میخوانند. بفرمایید. بعضی از دانشجویان در کتابخانه مطالعه میکنند. بله، بعضی از دانشجویان یا بعضی از دانشجوها در کتابخانه مطالعه میکنند. مطالعه میکنند. آقای فیضان سلام، شما خوب هستید؟ سلام آقا. بله شما خوب هستید؟ خوبم، متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ مشکل اینترنتی بله داری؟ من خوب هستم. شما در کجا زندگی میکنید که مشکل اینترنتی داری؟
من مشکل اینترنتی ندارم چون من وای فای دارم. بس تعالی صدای شما قاچو بفرمایید. دوست من قاره اروپا زندگی. بعضی از دوست من دوست من قاره اروپا زندگی می. قلبی نے بعضی کیا دوستانم بعضی از دوستانم. میں نے بله بتایا آقا بعضیت کے ببخشید. بعد جب آتا ہے ربی سائمہ بطول کو نہیں سنا آپ نے؟ بعضیت بله طلب بله آقا ببخشید. بعضیت دانشجویان بعضی از دوستان من دوستان من کہیے یا دوست خائی من بعضیت بعضی از دوستان من قاره اروپا زندگی می کنند. در قاره اروپا زندگی می کنند. یعنی میرے بعض فرینڈز یوروپ کانٹیننٹ یوروپ میں رہتے ہیں، زندگی گزارتے یوروپ ہیں. کانٹیننٹ میں رہتے ہیں. بعض اسٹوڈنٹ لائبریری میں مطالعہ کرتے ہیں، بعض طالب علم مشہد میں درس پڑھتے ہیں. پہلے بھی فرمائیں. بله خیلی خوب. سیدہ ایرم خانم صدای من میرسد. مشکل اینترنتی داری حالتون الان چطور است؟ شما هم مریض بودی. این دخترها نمیدونن کدوم چیز اومده به دخترها بله نظر بد زده. بله لڑکیوں کو نظر ہو گئی ہے سب جگہ. جہاں دیکھو لڑکیاں مریض ہیں، پتہ نہیں کون سا آیا ہے کہ جو نظر بد لگے جا رہی ہیں لڑکیوں کو. نظر بد کے بارے میں ہے. نظر بد آپ کو معلوم ہے، آپ نے سنا ہے، روایت ہے یہ کہ دنیا میں اکثر موتیں نارمل موتیں نہیں ہوتی ہیں. دنیا میں اکثر موتیں نظر بد سے ہوتی ہیں. جی نارمل موت تو نیچرل موت بہت ہی کم مرتے ہیں، بہت ہی کم. اکثر موتیں نظر بد سے. اور روایات میں ہے کہ پیغمبر کی روایت سے ہے کہ یہ نظر بد وہ ہے کہ کھٹے کھٹے اونٹ کو دیگ میں اتار دیتی ہے. لیکن مائک کر کیجیے آگے فیضان آپ کا مائک. نظر بد. لیکن افسوس یہ ہے کہ آج کل ملٹی میڈیا زمانہ آنے کے بعد بچے نے قدم ابھی دنیا میں رکھا نہیں، اسٹیٹس لگ جاتے ہیں. پتہ نہیں کس کی کیسی نظر ہو. اور ضروری نہیں کہ نظر غیر کی لگے گی، اپنی کی بھی لگ جاتی ہے، اپنے کی بھی لگ جاتی ہے. ایک دم سے کیا بچہ ہے. اور ضروری نہیں کہ نظر خوبصورت کو لگے کہ بہت زیادہ خوبصورت ہے، نہیں کسی کو بھی نظر لگ سکتی ہے. اور اکثر میں نے دیکھا ہے جو کالے پیلے ہوتے ہیں ان کو زیادہ نظر لگتی ہے، اور جو نازک مزاج ہوتے ہیں ان کو زیادہ جلدی لگتی ہے. تو نظر لگتی ہے. ایک دم سے اسٹیٹس پہ ایسے کچھ کسی بچے کے فوٹو نہ لگایا کریں. نہ جوان جیسے ایک دم سے جوان ہوتا ہے. میرے بھائی کے بارے میں لوگ کہتے ہیں کہ اس نے جب وہ وہاں گیا اسٹیٹس ڈالنے شروع کیے فیس بک پہ تو سب کیا جوان زبردست ہو گیا، یوں ہو گیا. کہتے ہیں نا نظر جب لگتی ہے تو ان کو بھی دیکھ میں اتار دیتی ہے. نظر دنیا میں نیچرل موتیں نہیں ہوتی جلدی سے، بہت کمی سے نظر سے ہو. متوجہ تھے دوستان؟ لہذا لڑکیوں سے گزارش ہے کہ زیادہ وہ کہتے ہیں نا کہ زیادہ دنوں میں نہ نہایا کریں ورنہ نظر لگ جاتی ہے. روز نہا لیا کریں. دعا بتا دیا گا. بھلے حرز امام جواد، حرز امام جواد نہ حرز ابو دجانہ. حرز ابو دجانہ اگر کسی کو چاہیے تو میں نکال کے ڈاؤن لوڈ کر کے پی ڈی ایف دے دوں گا. حرز ابو دجانہ پیغمبر کے صحابی تھے ابو دجانہ. انہوں نے اس کی بہت سی چیزوں کے لیے جنات وغیرہ کیا کیا ڈر، رات کو ڈر جانا اس طریقے کے، تو اسے تکیے کے نیچے رکھنا، دروازے پہ ٹانگنا، پڑھنا. اسے حرز ہے پورا، ایک تعویذ ہے، ایک دعا ہے پوری، وہ رکھنا چاہیے. حرز ابو دجانہ. ارے وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ جو آیت ہے نا، وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ ایک آیت ہے ایک، وہ گھر پہ ٹانگ. ایران میں اکثر آپ کو ہر جگہ ٹنگی ہوئی ملے گی وَإِن يَكَادُ. تو اس کو وہ نظر بد کے لیے متوجہ سے سورہ وہ قل اعوذ برب الناس اور قل اعوذ برب الفلق مسلسل پڑھنا چاہیے. بعض علماء کا تو یہاں تک کہنا ہے کہ یہ سورہ نہیں ہے، یہ دعا ہے. پیغمبر کو دعا تعلیم کی گئی تھی اسی وجہ سے. متوجہ تھی دوستان؟ اور نظر بد کے لیے ایک چیز اور ہے. نظر بد سے کہ بلند آواز سے اذان دینی چاہیے گھر میں. متوجہ شدی؟ آفرین زہرا مجھے بابا بناؤ گے کیا آفرین زهرا اور خوب هستی شما؟ سلام آقا، من خوبم، شما خوبی؟ خوبم متشکرم. حالتون چطور است؟ الحمدلله حالم خوبه، حالتون چطوری؟
خوبم متشکرم خانواده شما خوب هستند؟ آنها هم خوبم ممنون. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوب هستند. شما بفرمایید خانم بیمارستان کار. بعضی از خانم‌ها در بیمارستان کار می‌کنند. بله، بعضی از خانم‌ها در بیمارستان کار می‌کنند و بعضی از دختران امروزها مریض هستند. بعضی از دخترها امروزها مریض هستند، یعنی بعضی از دخترها امروزها یعنی آجکل بیمار آجکل مریض هستند. خدا آنها را سالم نگه دارد. سما فاطمه رضوی سلام، شما خوب هستید؟ نیست آقا. کجا رفت؟ نمیدانم. بپرسید کجا رفتید؟ بله آقا. بله، متوجه هستید دوستان اینجا؟ نور معصومه سلام، شما خوب هستید؟ سلام بله من خوبم. شما خوبی؟ خوبم متشکرم. خانواده شما خوب هستند؟ بله انا خوب هستم. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوب هستند. شما بفرمایید انسان، ماشین شخصی، مسافرت. بعضی از انسان‌ها از ماشین شخصی مسافرت با می‌کنند. ماشین کتنی پہلی کتاب سے سکھاتا آ رہا ہوں. با ماشین بازار میں روام. با ماشین بعضی از انسان‌ها با ماشین شخصی مسافرت میکنند، یعنی بعض لوگ پرسنل گاڑی سے سفر کرتے ہیں. بله، حضرت سما فاطمه رضوی سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا. و علیکم السلام. شما کجا رفتید؟ من خوبم ممنون. مشغول هستید؟ نه آقا من تهوع میکنم. تهوع داری؟ دیگه شما هم دیگه چه کار کنم؟ شما هم دیگه دختر هستید، چه کار کنیم؟ بعضی از دخترها این روزها مریض هستند. و دوستان مراقب خودتان باشید. یہ لڑکیوں کے لیے واضح ہے، بالکل رعایت نہیں کرتی ہیں، بالکل اپنا صحت کا خیال نہیں رکھتی ہیں، نہ کھاتی ہیں نہ پیتی ہیں. دخترها مراقب خودتان باشید. بله حتما. بله شما یکی با کل اینا رو بفرمایید. اگر حالتون خوب باشه، اگر حالتون الان خوب نیست استراحت کنید. بله بله آقا کیا کہیں؟ اگر طبیعت ٹھیک ہے ابھی تو آپ پڑھیے اس کو، نہیں تو پھر آرام کیجیے. بله. سارا پڑھیے جلدی جلدی. بعضی از طلبه ها شهر مشهد درس در میخوانند. شهر مشهد درس در شهر مشهد درس میخوانند. بعضی از دانشجوها در کتابخانه مطالعه میکنند. بعضی از دوستان من یا دوستای من فکر میکنم الان حالتون خوب نیست. شما استراحت کنید و اگر ممکنه پیش دکتر بروید و مراقب خودتان باشید. بله حتما. دوستان نمیدونم، میں مذاق نہیں کر رہا ہوں، میں ہنسانے کے لیے اس طریقے سے بول رہا ہوں، لیکن معاملہ سیریس ہے. جہاں دیکھیے لڑکیاں مریض ہیں، پتہ نہیں کیا ہوا ہے، اللہ حفاظت فرمائے. ٹھیک ہے، آپ لوگ ذرا اپنی مذاق میں مت لیجیے، اس کو سیریس لیجیے، اپنی کیئر کیجیے. لڑکیاں یہ سوچتی ہیں کہ مثلا یہ نہیں سوچتی لڑکیاں کہ ہم مریض ہوں گے تو گھر والے بھی ٹینشن میں ہوں گے، لہٰذا اپنی صحت کا خیال رکھیے، اپنا خیال رکھیے سب. ٹھیک ہے، کیونکہ آپ پریشان ہوں گے تو سب گھر میں سبھی پریشان ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، لہٰذا اپنا خیال رکھیں اور گھر میں بتانے سے بالکل نہ کترائیں. کہ میں لڑکیاں اس میں حساس ہوتی ہیں، وہ یہ سوچتی ہیں میں گھر میں بتاؤں گی تو جو ہے وہ لوگ پریشان ہوں گے، لہٰذا وہ بیماری بتاتی ہی نہیں ہے. کیوں بھائی؟ زیادہ بگڑنے پہ زیادہ پریشان ہوں گے گھر والے، یا اس معمولی سی پہ پہلے کیئر کرنے پہ نہیں ہوں گے؟ بھائی زیادہ بگڑنے پہ زیادہ ٹینشن ہوتی ہے، لہٰذا سارے وقت مراقب خودتان باشید. عالیه فاطمه سلام، شما خوب هستید؟ خوبم متشکرم. خانواده شما خوب هستند؟ بله آقا نه خوب هستند. شما اینها را بفرمایید زود. بعضی از طلبه شهر مشهد درس می‌خوانند. بعضی از طلبه ها در شهر مشهد درس می‌خوانند، جمع ہے نا سب. بعضی از دانشجویان یا دانشجوها در کتابخانه مطالعه میکنند. بعضی از دوستان من یا دوستهای من در
قاره اروپا زندگی میکنن، بعضی از خانم ها در بیمارستان کار میکنن، بعضی از انسان ها با ماشین شخصی مسافرت میکنن. متوجه شدید همه دوستان؟ یہ نقطے ایسے ایسے نقطے لکھتے رہنا. میں نے ایک دن اور بتایا تھا کہ بیشتر کے بعد جمع آتا ہے، بازیس یہ کی از کے بعد، بازیس کے بعد جمع آتا ہے، گوناگون سے پہلے جمع آتا ہے غزہ گوناگون، کیونکہ گوناگون صفت ہے نا، مختلف اور گوناگون اس سے پہلے جمع آئے گا. غزہ گوناگون، لباس مختلف، بھلے چیز متوجہ شدید دوستان؟ بلے آغا. بلی آقا. بلے آغا. الجد فرمائی صدای من میرسد به همه شما دوستان؟ بلے آغا. خیلی خوب. خب شب اختر خانوم سلام، شما خوب هستی؟ علیکم السلام. بله خوبم، شما خوبی؟ خوبم متشکرم. خانواده شما چه خبر؟ بله انا خوبم. خانواده شما چه خبره؟ هم خوب هستم. شما الان چه کار میکنید؟ الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما الان چه کار کنید؟ من هم الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما بفرمایید شما شام خوردی؟ بله من شام خوردم. شما شام خوردی آقا؟ بله من شام خوردم. شما بفرمایید شما ساعت چند شام میخوری؟ چه آقا؟ ساعت چند شام میخوری؟ من ساعت 8 شام میخورم. من بفرمایید شما امشب در شام چه خوردی؟ بله امشب چه خوردی شما؟ صدای شما قطع شد. صدای شما اشکالی ندارد. بله مشکل اینترنتی دارید حتما. خیلی خوب. کنیز زهرا سلام، شما خوب هستید؟ کنیز زهرا، کنیز زهرا. خیلی خوب. سلام و علیکم السلام. خوب هستی شما؟ بله خوبم ممنون. شما خوب هستید؟ خوبم. لطفا شما خودتان را معرفی بفرمایید. بفرمایید لطفا خودتان را معرفی من بفرمایید. امروز میخواهم درباره نماز بگویم. بله بله بفرمایید. من میخوام امروز درباره نماز حرف بزنم. بفرمایید. بله بسم الله الرحمن الرحیم. اسم من کنیز زهرا است و نام خانوادگی زینب است. من اهل هند هستم و در برانپور زندگی میکنم. خانواده من 13 نفره است. اسم پدرم اصغر علی است و اسم مادرم کشیما رشتی است. پدرم کارمند است و مادرم خانه‌دار است. من دانشجویم و در دانشگاه امام حسن عسکری علیه السلام درس می‌خوانم. اسم استادم آقا حسین حیدر نقوی است. استادم اهل امروهی است و در گجرات زندگی می‌کند. استادم بسیار خوش اخلاق است. به همه سبق طلب‌های او یاد هستند و همه ایشان را دوست دارند. استادم هیچ وقت ناراحت نمی‌شود. ایشان همیشه خوشحال هستند. علم استادم استاد شما هیچ وقت ناراحت نمی شود. من یہ سب لڑکیاں جو ہیں کہیں گی دیکھو کتنا جھوٹ بول رہی ہے لڑکی. استادم خود احترام میکنم چون استاد ماننده والدین هستند. من ساعت 4 صبح بیدار میشوم و مسواک میزنم و وضو میگیرم و نماز شب میخوانم و همه میکنیم. سپس قرآن میخوانم و نماز فجر میخوانم چون نماز ستون دین اسلام است. نماز عبادتی است که ما را به خداوند متصل میکند. نماز غذای روح است چون غذا برای بدن لازم است.
نماز هم برای روح ضروری است. نماز به ما شکرگزاری، صبر و توکل به خداوند را می آموزد. از نماز خداوند طلب بخشش میکنیم و حاجتهای خود را طلب حق و بخشش. میخواهیم. پیامبر اکرم فرمودند نماز روشنی چشم من است و امام علیه السلام فرمودند نماز بخوان که گویی این آخرین نماز است. نماز فقط نماز نیست بلکه راه زیبایی برای به خدا است. باید عهد کنیم که نماز را ترک نکنیم و آن را به موقع بخوانیم. امام مهدی السلام فرمودند شیعه های مخصانی هستند که اهمیت نماز را میدهند و هرگز نماز را ترک به نماز اهمیت میدهند. شیعان من کسانی هستند که به نماز اهمیت میدهند. بفرمایید الان صد و هرگز نماز را ترک نمی کنند. کسی که نماز می خوانند در دنیا و آخرت موفق می شود. نماز انسان را از گناه باز می دارد و به نیکی ها هدایت می کند. در نماز از خداوند یاری می طلبیم، دعا می کنیم و برای خطاهای خود طلب بخشش می کنیم. اشتباهات خود برای اشتباهات خود نجات می دهد. خطا نه اشتباهات خود برای اشتباهات خود ولی بفرمایید نماز از وسوسه های شیطان نگه می‌دارد. نماز ما را از وسوسه های شیطان نجات می دهد و دل را پاکیزه می سازد. اهل بیت علیهم السلام همیشه نماز را در اول وقت انجام می دهند. نماز اولین چیزی است که در قیامت سوال می شود. نماز نور مومن است. نماز راه بندگی خدا است. نماز نشانی ایمان است. نماز شکر نعمت های خدا است. ترک نماز گناه بزرگی است. نماز را در اول وقت ادا کنیم. ممنون. احسن. دوستان متوجه هستید؟ بله آقا. الان دقت بفرمایید. تحسین فاطمه سلام، شما خوب هستید؟ سلام آقا، خوبم، ممنون. شما خوبی؟ یک بلند حرف بزنید. من هم خوبم، متشکرم. اینجا دقت کنید. ما ساعت 7 سوار اتوبوس میشویم و ساعت 8 به مدرسه میرسیم. بله؟ سوار میشویم، سوار میشویم و میرسیم. ان ورڈ کا استعمال کر کے جملے کامل کن بلے سازید. مسافران ہواپیما مشہد. مسافران ساعت سے بعد الظہر بے ہوا پیما. اسی جملے میں توجہ کیجئے جو یہ ٹائم دے رکھا ہے وہی. بلے آقا، بلے. مسافران ساعت 7 سوار ہواپیما میشوید. مسافران سوار ہواپیما میشوند و ساعت 8 بے مشہد میرسند. مسافران ساعت 7 سوار ہواپیما میشوند و ساعت 8 به مشهد میرسند. کارگرها مترو کارخانه. کارگرها ساعت 7 سوار مترو میشوند و ساعت 8 به کارخانه میرسند. آن کشاورز ساعت 7 سوار اسب میشود و ساعت 8 به مزرعه میرسد. بله. مسافر 7 بجے پلین پر سوار ہوتے ہیں اور 8 بجے مشہد پہنچتے ہیں. کارگرها مزدور ساعت 7 سوار میٹرو میشوند 7 بجے میٹرو میں سوار ہوتے ہیں و ساعت 8 کارخانے میں رسند اور 8 بجے کارخانے پہنچتے ہیں. آن کشاورز وہ کسان ساعت 7 صبح 7 سوار اسب میشود 7 بجے گھوڑے پہ سوار ہوتا ہے و ساعت 8 مزرعے میں رسد 8 بجے کھیت پہنچتا ہے. مزرعے یعنی کھیت. من ساعت 7 سوار ماشینم میشوم
وساعت ہشت بدانشگاہ میرسم. میں 7 بجے اپنی کار میں سوار ہوتی ہوں اور 8 بجے اور 8 یونیورسٹی بجے پہنچتی مدرسے ہوں. متوجہ پہنچتی شدید ہوں. دوستان اس کا استعمال سوار شدہ رسیدن سوار شدہ. اب اس میں آپ بول چال میں گفتگو میں معرفی اس میں برنامے میں یہ بھی کہہ سکتے ہیں مثلا من ساعت ششونیم بھلے برای دانشگاه آماده می شوم و ساعت 7 سوار اتوبیس می شوم بھلے و ساعت 8 یک رب 8 از اتوبوس پیاده می شوم و ساعت 8 به مدرسه می رسم. بله متوجه یا نه؟ بله آقا. الان دقت بفرمایید. همه شما دوستان بله اسمت فاطمه سلام شما خوب هستید؟ سلام آقا، من خوبم، شما خوبید؟ بفرمایید. دوستان سال بعد برای درس خواندن به اینجا می آید. تبدیل کرنا ہے پارسال سے بدلیے. پارسال سے بدلیے. دیکھیے انہوں نے بدلا سال بعد کو پارسال. یہ آئندہ سال پچھلا سال ہے دوستم لہذا یہ کا آئندہ سال ہے اس لیے مضارع اخباری استعمال کیا اور یہ گزرا ہوا ہے اس لیے اس کے ساتھ ماضی استعمال کیا. متوجہ شدید یا نہ دوستان؟ بلے. ماں 2 سال قبل پہلے پڑھیے ما سال آئندے بھی کشورتان بھی آئیم. ہم نیکسٹ سال یعنی آئندہ سال آپ کے ملک آئیں گے. ماں سال آئندے بے کشورتان بھی آئیم. پہلے ماں 2 سال قبل بے کشورتان می نہ گزرا ہوا ہے نا 2 سال قبل. آمدیم آمدیم. ماں 2 سال آمدیم قبل 2 سال بے قبل کشورتان بے کشورتان آمدیم. پھر یہاں پہ چینج ہو گیا ہے نا ماضی ہے تو بلے آگا. آمی آئیم تو مضارع ہے نا. بلے. متوجہ شدید دوستان یا نا؟ بلے آگا. بله آقا. دقت بفرمایید. بله بفرمایید آقای غلام عباس شما تبدیل کنید پارسال جمله بخوانید بعد تبدیل کنید. بله آقا. مهندس ها امسال برای ساختن پل به اینجا می آیند. یعنی انجینئر اس سال پل بنانے کے لیے یہاں آئیں گے. یہاں آئے ہیں. بله پارسال مهندس ها پارسال برای ساختن پل به اینجا به اینجا آمدند. به اینجا آمدند. به اینجا آمدند. متوجه شدی؟ بله عرشی حسین شما بفرمایید شماره 3. دوستانم پارسال برای دیدن من به اینجا آمدن. میری فرینڈس میری فرینڈ پچھلے سال مجھ سے ملاقات کے لیے مجھے دیکھنے کے لیے به اینجا آمدن یہاں آئیں. یہ ماضی ہے. دوستانم سال آینده برای دیدن من به اینجا می آیند. بله می آیند آسان کیونکہ ابھی آئندہ ہے تو می آیند. می آیند. صائم بی بطول سلام شما خوب هستید؟ صائم شما بفرمایید شماره 4 بخوانید و تبدیل کنید. حسین و همسرش سال حسین و همسرش سال بعد برای زندگی گردن به این شهر می‌آیند. یکم بلند حرف بزنید. خواب هستید؟ صائم شما خواب هستید؟ صائم چه شد؟ صائم بطول کجا رفت؟ چرا حرف نمیزنند؟ نشاط فاطمه سلام علیکم. وعلیکم السلام شما بفرمایید نمیدونم صائم کجا رفت. بفرمایید شما بفرمایید. حسین و همسرش حسین و همسرش سال بعد برای زندگی کردن به این شہر میں آئند. حسین اور اس کی بیوی 1 سال بعد رہنے کے لیے اس شہر میں آئیں گی. اس شہر میں آئیں گے. حسین و همسرش حسین اور اس کی بیوی. حسین اور اس کی بیوی. بفرمایید. حسین و همسرش سال بعد برای زندگی کردن به این شہر حسین و همسرش سال قبل برای زندگی کردن به این شہر
بله آمدن میآیند آمدن. بله بفرمایید. حسین و همسرش سال قبل ایک سال قبل پہلے برای زندگی کردن به این شهر آمدند. آئے. آمدن آگئے آئے. متوجه شدی؟ بولیے گا. بله بله. دوسرا سومرو شما بفرمایید. سلام آقا. وعلیکم السلام. من امسال برای زیارت امام علی علیہ السلام میں اس سال با هواپیما. من امسال برای زیارت امام علی با هواپیما به شهر نجف میروم. میں اس سال امام علیہ السلام کی زیارت کے لیے میں اس سال امام علی علیہ السلام کی زیارت کے لیے پلین سے شہر نجف جاؤں گی. جاؤں گی. بلے سال گزشتے من سال گزشتے برائے زیارت امام علی با ہواپیما به شہر نجف آمدم. بلے شہر نجف آمدم. بلے امام علیہ السلام کلاس میں کے آئی. بلے شهر نجف گذشته یعنی آمدم. متوجه شدی؟ بله شما بفرمایید. گل ناز فاطمه مشغول است. بله رفتم نہیں آئے گا. ہاں میروم رفتم. بله رفتم سال گذشته میروم ہے نا رفتم. جی. من سال گذشته برای زیارت امام علی با هواپیما به شهر نجف رفتم. میروم ہے نا. بله بفرمایید گل ناز فاطمه. صدای شما قطع شده. صدای شما صائم بطول شما بفرمایید. آپ کی آواز کٹ رہی ہے. صائم الان صدای من میرسد. بفرمایید. دکتر جوادی دیروز برای معاینه بیماران به این بیمارستان آمد. دکتر جوادی دیروز برای معاینه بیماران به این بیمارستان آمد. ڈاکٹر جوادی کل بیماروں کا چیک اپ کرنے کے لیے اس ہاسپٹل آئے. پس پردہ تبدیل کنید به پس پردہ. دکتر جوادی پس پردہ برای معاینه بیماران به این بیمارستان می آید. بله می آید. متوجه شدید دوستان یا نه؟ بفرمایید. الان دقت بفرمایید. بعضی است اینجا دقت بفرمایید. آفرین زهرا شما بفرمایید. زود بخوانید آفرین زهرا. بله آقا. بسم الله الرحمن الرحیم. بعضی از دانشجویان در کتابخانه مطالعه میکنند. بعضی از دوستان من در قاره اروپا زندگی میکنند. بعضی از خانمها در بیمارستان کار میکنند. بعضی از انسانها با ماشین شخصی مسافرت میکنند. بله تحسین فاطمه شما زود بفرمایید. جایگزین کنید. بله آقا. مسافران ساعت 7 سوار هواپیما میشویند. شویند نه شوند. بله مسافران ساعت 7 شویند کے معنی وہ دھوتے ہیں. شستن سے ہے اور شدن سے ہے. یہ مسافران ساعت 7 سوار هواپیما میشوید. شاوند. آپ اس کی پریکٹس کرنا. اب سے غلطی نہ کرنا. کئی بار ہو چکی ہے. شویند نہیں. شویند یعنی میشویند ہے دھوتے ہیں. سوار هواپیما شوند. و ساعت 8 به مشهد میرسند. کارگرها ساعت 7 سوار مترو میشوند و ساعت 8 به کارخانه میرسند. آن کشاورز ساعت 7 سوار اسب میشود و ساعت 8 به مزرعه میرسد. من ساعت 7 سوار ماشینم میشوم و ساعت 8 به دانشگاه میرسم. بله. شبیہ زینب سلام. متوجہ ہستی با واجہائی داخل کمانک بریکٹ میں جو یہ ورڈز ہیں ان کے ذریعے سے کامل کنید. گل ناز فاطمه الان صدای من میرسد. بله آقا بله. الان میرسد. بله بفرمایید. من 2 روز قبل برای
خریدن بله برای خریدن بلیط به دفتر مسافرتی 2 روز قبل میروم نه 2 روز قبل رفتم بله 2 روز قبل رفتم من 2 روز قبل برای خریدن بلیط به دفتر مسافرتی رفتم بله شبیه زینب من امروز بعد از خواندن نماز به سالن بله بعد از خواندن نماز به سالن غذاخوری بله میروم من امروز میں آج بعد از خواندن نماز پڑھنے کے بعد به سالن غذاخوری میروم کھانا کھانے کے ہال میں ڈائننگ ہال میں جاؤں گی آنها پارسال عرشی حسین آنها پارسال به ایران پارسال به ایران آمدن و سال آینده به کشورشان برمیگردند. و سال آینده به کشورشان برمیگردند. بله عالیه فاطمه اسمت فاطمه صدای من میرسد اسمت فاطمه بله آقا بله بفرمایید مادرن قبل شستن لباسها آنها را آپ کی اتو ممی کہاں ہیں ان کو ایوارڈ دینا چاہیے کہ کپڑے دھونے سے پہلے پریس کرتی ہیں بله آپ کی ممی سے مجھے ملاقات کرائیے گا مادرن بعد شستن لباسها آنها را اتو میزند. بھلے مادرم بعد از پستر لباسا آگے بھی جملہ دیکھ لیجئے کہ کیا ہے اس سے پتہ لگ جائے گا مادرم بعد از پستر لباسا میری ممی کپڑے دھلنے کے بعد آنہرا تو میزنن انہیں پریس کرتی ہیں ما قبل از خریدن لباس آن را انتخاب میکنیم. بھلے ما قبل یعنی ہم کپڑے خریدنے سے پہلے ان کو چوز کرتے ہیں کوئی چوز کرنا تو لڑکیوں سے سوچ کے پوری دکان چیک کرا لیتی ہیں بھلے فرمائیں خب بخانید بله بله ناز فاطمه بخانید زود بسم الله الرحمن الرحیم مسافرت بسیاری از مردم جهان در روزهای تعطیل به مسافرت می روند. بہت سے لوگ دنیا میں چھٹیوں کے ٹائم بسیاری مردم جہان کا ترجمہ کیجئے مضاف دنیا میں بہت سے لوگ دنیا میں بہت سے لوگ نہیں لا حول ولا قوت مردم جہان مضاف الیہ پدر من کا کیا ترجمہ کرتی ہیں کتاب من کا کیا ترجمہ کرتی ہیں کتاب من میری کتاب بھلے مردم جہان بھلے دنیا کے لوگ بھلے مضاف الیہ دنیا کے بہت سے لوگ بسیاری از مردم جہان دنیا کے بہت سے لوگ چھٹیوں کے ٹائم پہ سفر کرتے ہیں. در این روزها بیشتر جادهها و خیابانها شلوغ و پرترافیک است. اس ٹائم میں اکثر روڈز اور ان دنوں بیشتر جاتے ہیں اکثر روڈ اور سڑکیں بھیڑ اور پرٹرافک ہوتی ہے. بعضی از مردم با ماشین شخصی مسافرت میکنند. اکثر لوگ پرسنل کار سے مردم اکثر کہاں سے آگئے کچھ لوگ پرسنل کار سے سفر کرتے ہیں و بعضی ہم بے دفتر یہ مسافرتی میروند و بلیط ہواپیما قطار یا اتوبوس میخرند اور بعض لوگ ٹریول ایجنسی جاتے ہیں اور پلین اور ٹرین یا بس کی ٹکٹ خریدتے ہیں. احمد و خانواده اش ہر سال 2 یا 3 بار میں مسافرت می روند. احمد اور اس کی فیملی ہر سال میں 3 یا 2 بار سفر کرتے ہیں. آنها در تعطیلات عید نوروز برای دیدن پدر و مادر و بستگان شور به شهر همدان مسافرت میکنند. وہ لوگ عید نوروز کی چھٹیوں میں اپنے امی ابو سے اور اپنے ممی پاپا اور رشتہ داروں سے ملاقات کے لیے شہر همدان سفر کرتے ہیں. شہر همدان کا سفر کرتے ہیں. و در روزهای اول تابستان
اور شروعات کی گرمی کے شروعاتی دنوں میں گرمی کے شروعاتی دنوں میں حدود 4 روز تقریباً 4 دن برائے زیارت امام رضا علیہ السلام بے مشہد بھی روند، امام رضا علیہ السلام کی زیارت کے لیے مشہد جاتے ہیں. آنا ہر سال در روز های آخر تابستان به یکی از شهرهای زیبای ایران سفر میکنند. وہ لوگ ہر سال گرمی کے آخر میں آخری دنوں میں روز ہائی آخر تابستان گرمی کے آخری دنوں میں ایران کے خوبصورت شہروں کا سفر کرتے ہیں. یہ کیا ایران کے کچھ شہروں میں سے ایران کے خوبصورت شہروں میں سے ایک یہ کی یعنی ایک یہ کیا ایران کے خوبصورت شہروں میں سے ایک. میں نے بتایا تھا نا یہ کیاس کے بعد بھی جمع آتا ہے بازیاز یعنی بہت سو میں سے کچھ، یہ کیاس بہت سو میں سے ایک. ایران کی خوبصورت شہروں میں سے ایک میں سفر کرتے ہیں. خوب عزیزہ تحصیل فاطمہ شما بخوانید. بله آقا. بسم الله الرحمن الرحیم. احمد و همسرش پارسال برای مسافرت شهرهای اصفهان و شیراز را انتخاب کردند. پچھلے سال احمد اور اس کی بیوی نے سفر کے لیے اصفهان اور شیراز شہروں کو منتخب کیا تھا. چنا. بله آنها ابتدا به اصفهان رفتند و 3 روز در آنجا ماندند. وہ پہلے اصفهان گئے اور وہاں 3 دن قیام کیا اور پھر و سپس به شیراز مسافرت کردند اور پھر شیراز کا سفر کیا. بے اسفان رفتن اسفان گئے وہ 3 روز در آنجا ماندن اور 3 دن وہاں انہوں نے اسٹے کیا، رکے قیام کیا. وہ سپس به شیراز مسافرت کردند، اس کے بعد انہوں نے شیراز کا سفر کیا. بله این 2 شهر از شهرهای بزرگ قدیمی و زیبای ایران هستند. یہ دونوں شہر ایران کے تاریخی قدیمی اور خوبصورت شہروں میں سے شہر ہیں. ایران کے خوبصورت پرانے اور بڑے شہروں میں سے ہیں. بله آنها امسال به شهرهای تبریز و اردبیل می روند. اس سال وہ تبریز اور اردبیل شہر جائیں گے. این 2 شہر دارای کوههای بلند و آب و هوای بسیار خوبی است. یہ 2 شہر پہاڑوں اور بہت ہی اچھا کلائمیٹ موسم اور بلند پہاڑ رکھتے ہیں. احمد با خانواده‌اش ابتدا به اردبیل می روند و 2 روز آنجا می مانند. احمد اپنے خاندان کے ساتھ پہلے فیملی کے ساتھ پورے خاندان کو لے جائے گا تو کپا بیٹھ جائے گا بیچارے کا. احمد اپنی فیملی کے ساتھ پہلے اردبیل جائیں گے پھر 2 روز آنجا می مانند اور 2 روز وہاں بالکل آنہا سے پس به شہر تبریز مسافرت میں اس کے بعد اور پھر شہر تبریز کا سفر کریں گے. بالکل لائک آپ کی فیملی ہے یہ 2 ایک ممی پاپا 2 اب ایک بہن ایک بھائی، چھوٹی سی مختصر سی فیملی مسافرت میں پورا ادھر سے ادھر سفر کرتی ہے. بله لطفاً باسط نہیں دوستان در چه روزهای جاده ها شلوغ و پرترافیک در روزهای تعطیلات در روزهای تعطیلات جاده ها شلوغ و پرترافیک است. ارشی حسین مردم با چه چیزهایی مسافرت میکنند؟ بعضی از مردم بعض ماشین شخصی و بعضی از به دفتر مسافرتی میروند به دفتر مسافرتی میروند و بلیط هواپیما قطار یا اتوبوس میخرند. احمد و خانواده‌اش ارشی حسین هر سال چند بار به مسافرت میروند؟ آفرین زهرا احمد و خانواده هر سال 2 یا 3 بار حدود 4 هر سال 2 یا 3 بار به مسافرت میروند. آنها اسمت فاطمه برای دیدن چه کسانی به همدان میروند؟ آنها برای دیدن پدر مادر و بستگانشان به همدان میروند. بله صائم بطول احمد و همسرش پارسال به کجا مسافرت کردند؟ احمد و همسرش پارسال به شهر اصفهان و شیراز مسافرت کردند. شبیه زینب احمد و خانواده اش آنها هر سال چه روزهایی به حرم امام رضا میروند؟
آنها در روزهای اول تابستان برای زیارت امام رضا علیه السلام میروند. نور معصومه احمد و خانوادهاش چند روز در اردبیل میمانند؟ نور معصومه احمد و خانواده 2 روز. 2 روز در اردبیل مانند. بله 2 روز 2 روز در شهر اردبیل میمانند. متوجه شدید دوستان؟ بله آقا. بله وقت تمام شد، بس ایک دفعہ متن پڑھ لیتے ہیں، 2 لوگ پڑھ لیں. کون پڑھے گا جلدی سے بتائیے؟ بے فرمائی جس نے بسم اللہ الرحمن الرحیم. مسافرت، سفر کرنا. بسیاری از مردم جهان در روزهای تعطیلات به مسافرت میروند. دنیا کے بہت سے لوگ چھٹیوں کے دنوں میں سفر کرتے ہیں. در این مسافرت میروند سفر پہ جاتے ہیں. سفر پہ جاتے ہیں. در این روزها بیشتر جاده‌ها و خیابانها شلوغ و پر ترافیک است. ان دنوں سڑک اور روڈ اکثر سڑکیں اور روڈ بھیڑ والی اور ٹریفک والی ہوتی ہیں. بعضی از مردم با ماشین شخصی مسافرت میکنند. کچھ لوگ اپنی پرسنل کار سے سفر کرتے ہیں و بعضی ہم به دفترهای مسافرتی میروند. اور کچھ لوگ ٹریول ایجنسی بھی جاتے ہیں و بلیط ہواپیما، قطار یا اتوبوس میخرند اور ایروپلین، بس یا ٹرین کا ٹکٹ خریدتے ہیں. احمد و خانوادهاش ہر سال 2 یا 3 بار به مسافرت میروند. احمد اور اس کا پریوار ہر سال 2 یا 3 بار سفر کرتا ہے. سفر پہ جاتے ہیں. بله آقا. سفر پہ جاتے ہیں. آنها در تعطیلات عید نوروز برای دیدن پدر، مادر و بستگانشان به شهر همدان مسافرت میکنند. وہ لوگ نوروز کی چھٹیوں میں عید نوروز کی چھٹیوں میں اپنے امی پاپا اور رشتہ داروں کو دیکھنے کے لیے ہمدان شہر سفر کرتے ہیں. برائے دیدن لفظی یا دیدن کے معنی ملاقات بھی ہے. ملاقات کے لیے ہمدان شہر سفر کریں گے. کریں گے. و در روزهای اول تابستان اور گرمیوں کے کرتے ہیں شروع کے دنوں میں ہر سال سفر کرتے ہیں. جی ودر روزهای اول تابستان گرمی کے شروع کے دنوں میں حدود 4 روز برای زیارت امام رضا، لگ بھگ 4 روز امام رضا کی زیارت کے لیے به مشہد میروند. مشہد جائیں گے. آنها ہر روز سال در روزهای آخر تابستان به یکی از شهرهای زیبای ایران سفر میکنند. وہ لوگ ہر سال ایران کے خوبصورت شہروں میں سے ایک میں تابستان کی گرمیوں کے آخری دنوں میں جائیں گے، سفر کریں گے. احسن. از اینجا شما بخوانید. نور معصومه میخوانید یا نشاط فاطمه شما؟ بله بفرمایید. یا نشاط فاطمه یا نور معصومه. بسم اللہ الرحمن الرحیم. احمد و ہمسرش پارسال برای مسافرت. احمد اور اس کی بیوی لاسٹ ایئر سفر کے لیے شہرهای اصفہان و شیراز کا انتخاب کردن. اصفہان اور شیراز کے شہروں کو انتخاب کیا تھا، چنا. آنها ابتدا به اصفهان رفتن. وہ لوگ شروع میں اصفهان گئے و 3 روز در آنجا اور 3 دن وہاں ماندن رکے و سپس به شیراز مسافرت کردن اور اس کے بعد شیراز گئے، شیراز کا سفر کیا. ان 2 شہر از شہرهای بزرگ، یہ 2 شہر بڑے قدیمی و زیبای ایران هستند. یہ 2 شہر ایران کے بڑے قدیمی اور خوبصورت شہروں میں سے ہیں. آنها امسال به شهرهای تبریز و اردبیل میروند. وہ لوگ اس سال تبریز اور اردبیل کے شہروں کو جائیں گے. ان 2 شہر دارای کوہهای بلند، یہ 2 شہر کوہهای بلند و آب و ہوای بسیار خوبی است. یہ 2 شہر بڑے اونچے پہاڑ
اور اچھے کلائمیٹ والے ہیں. اونچے اور اچھے کلائمیٹ والے ہیں، یعنی اچھا آب و ہوا رکھتے ہیں. اچھے آب و ہوا رکھتے ہیں. اچھی نہیں، بہت اچھی. احمد با خانوادش احمد اپنی فیملی کے ساتھ ابتدا بے ارزبیل شروع میں ارزبیل جائے گا و 2 روز آنجا اور 2 روز وہاں می مانند رکے گا. آنها سپس به شہر تبریز مسافرت می کنند. وہ لوگ اس کے بعد شہر تبریز کا سفر کریں گے. احسنت. دوستان تمام شد، وقت تمام شد. انشاءاللہ پردہ کتاب کار بنویسید. وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجهم. انشاءاللہ دوستان موفق و مؤید باشید، مراقب خودتان باشید. خدا نگهدار شما. سلامت باشید. خدا حافظ.